همینک بارش برف در محور نیشابور به مشهد. برف میاد از زمین و آسمون، یعنی الان برف عجیب. نیم ساعت دیگه جاده بسته میره. یعنی هر کی میاد مواظب باشه، زنجیر چرخ برداره، دست ما نمانه تو جاده. ماشینا اصلا نمیان برن، یعنی بسته رفت جاده. مواظب باشید، خیلی خیلی مواظب باشید. برف شدید.